درود بر شما دوستداران هنر رزین. توی این بخش از آموزش 0 تا 100 زیورآلات رزینی به درخواست شما قرار تکنیک موج سلولی رو داشته باشیم توی زیورآلات رزینی. تمام تلاشمو کردم که به بهترین شکل این تکنیک رو بهتون آموزش بدم، جوری که راحت بتونید بسازیدش، طراحیشو خیلی زیبا انجام بدین و در نهایت یک کار تمیز و شفاف و براق داشته باشید که بتونید حتی براش بازاریابی بکنید و از ساخت و فروشش کسب درآمد داشته باشید. وقت رو هدر نمیدیم و میریم سراغ آموزش 0 تا 100 زیورآلات طرح دریا. اما چند تا نکته مهم در مورد ساخت این محصول وجود داره که پیشنهاد میکنم اول آموزش رو ببینین، بعد از دیدن آموزش اون نکات مهم رو که در تکمیل آموزش تصویریمون هست بهتون میگم، چون رعایت کردن این موارد باعث میشه که خیلی راحت بتونید این کار رو انجام بدید، دردسر کمتری داشته باشید و خروجی کار تمیزتری داشته باشید. بریم که این آموزش رو ببینیم. برای ساخت زیورآلات رزینی طرح دریا من اول رزین و هاردنرم رو ترکیب میکنم که داخل ظرف آب داغ قرارش دادم که پیشنهاد میکنم آموزش قبلی رو برای اجرای این مراحل حتما ببینید. یک مقدار از رزین و هاردنرم و کف رکاب برنجیم میریزم. اینجا رکاب برنجیم رو روی یک چسب پهن قرار دادم و فیکسش کردم تا رزین من از دیوارها ریزش پیدا نکنه. من اینجا دارم از شن استفاده میکنم که شنای طبیعی هست. گوشه کارم با قاشق یک بار مصرف این شن رو میریزم و کم کم هدایتش میکنم یکم به مرکز کار نزدیک تر بشه. مقدار این شن سلیقه‌ایه، اما سعی کنین که خیلی زیاده روی نکنین، چون بعدن که میخواین قسمت دریا رو کار بکنین این شن اگر زیاد باشه جلوه کارتون رو میگیره. من چند تا ستاره دریایی و همچنین صدف و حلزون مینیاتوری دارم که داخل باقی مانده رزینم میندازم و توش میغلطونم تا تقریباً پرایمر بشه. اگر که شما خیلی روی حباب‌ها حساس بودید میتونید جداگونه پرایمرش کنید، بذارید خشک بشه و بعد به کارتون منتقلش بکنین. طوری که دوست دارم صدف و ستاره رو روی قسمت شن کار فیکسش میکنم. از 2 تا مهره خیلی کوچولو طلایی هم استفاده کردم که اینجا شبیه به مروارید دیده میشه. ابزاری که من دارم استفاده میکنم برای طراحی کارام یک قلموی سیلیکونی هسته. شما میتونین این قلمو رو از لوازم تحریری تهیه بکنین، چون که رزین اگر هم که روش خشک بشه بعداً به سادگی از سیلیکون جدا میشه. خیلی ابزار مناسبی هست برای طراحی کارهاتون. باقی مانده رزین و هاردنرم رو توش چند قطره رنگ جوهری آبی میریزم، یه چند قطرم بهش فیروزه‌ای اضافه میکنم تا یک رنگ فیروزه‌ای و اقیانوسی داشته باشه. شما میتونید رنگ سبز رو هم با آبی جوهری ترکیب بکنید، بهتون یه رنگ فیروزه‌ای خیلی جذاب میده. رنگ رو به خوبی با رزین و هاردنرم ترکیب میکنم. اگه دوست داشته باشید میتونید کامل ترکیبش نکنید، اینطوری توی کارتون یه سری رگه خواهید داشت. از قسمت بالای کارم به مقدار کم این رنگ جوهری آبی رو در ترکیب با رزین و هاردنر به رکابم اضافه میکنم، طوری که تا نصف رکابم رزین داشته باشم. اگه حبابی داشت با فندک میگیرمش و بعد باید یک لیوان یک بار مصرف روش قرار بدم که گرد و خاک روش نشینه و بهش 12 ساعت تایم بدم تا خشک بشه. بعد از اینکه کارم خشک شد درپوش رو بر می دارم از روش و رکابم رو از چسب جدا می کنم. اگر که پشت رکابتون حالت چسبنده‌ای داشتید میتونید با یه پنبه آغشته به استون تمیزش کنید. اینجا از رزین یووی استفاده می کنم. 2 تا خط باریک روی کارم می کشم. با توجه به اینکه لایه زیری خشک شده این رزین روی لایه قبلی من باقی میمونه. حالا اینجا نیاز دارم به یک مقدار رنگ خمیری. با قلموی سیلیکونی به مقدار خیلی کم رنگ خمیری رو برمیدارم و شروع میکنم روی همون قسمتایی که رزین یووی شفافم بوده یه سری خطوط رو با رنگ خمیریم ترسیم میکنم، طوری که دوست دارم دیده بشه. قسمت‌های پایین کار و بالای کار رو اصلاً آغشته نمی‌کنم به رزین و آغشته نمی‌کنم به رنگ خمیری، چرا که قسمت کف دریا باید درست کنار صدف و کنار شن باشه. اینطوری کارتون خیلی طبیعی‌تر میشه. سعی کنین که توی اجرای این موج زیاده روی نکنین. بخش صدف و ستاره ها کاملا دیده بشه. قسمت بالایی هم که رزین آبی هستش کاملا خودش به صورت مستقل رنگش مشخص باشه. اینطوری شما میتونید طراحی خیلی زیباتری داشته باشید و کارتون خیلی جلوه بهتری پیدا میکنه. حالا نیاز دارم به یک مقدار کف.
برای درست کردن این کف من از مایع ظرفشویی استفاده میکنم. مایع ظرفشویی که اینجا استفاده کردم مایع گلیسرینه برند خاکستره که رنگش سفید هست. با یه مقدار آب ترکیبش میکنیم که نیازی نیست اصلا روی این مقدار حساس باشید. شروع میکنیم به هم زدنش. در همین حد که کف براتون تولید بکنه کافی. اما نکته مهم اینجاست که شما باید انقدر همش بزنید که این کف کاملا دونه‌هاش حالت ریز پیدا بکنه. موقعی که داریم با قاشق یک بار مصرف کف و برمیدارین همچنان دقت داشته باشید که اون قسمتی که قاشق روی کاردار قرار میگیره قطرات مستقیم مایع ظرفشویی یا اون آب روی کارتون نچکه. فقط باید قسمت کف رو منتقل کنین. بعدش هم با لامپ یووی روی این قسمت قرار میدم و کلا رزین یووی من توی این حالت داره زمانی که توش حفره تشکیل میشه میبنده و دقیقاً همین باعث میشه که من این طراحی جذاب رو توی کارم داشته باشم. به خاطر اینکه من همه قسمت‌های رزین یوویمو با رنگ خمیری ترکیب نکردم، یه قسمت‌هایش حالت حفره‌های شفاف میشه که اتفاقاً همون به کارم خیلی جلوه بهتری میده. بلافاصله بعد از این مرحله میتونید با یه دستمال روی کار رو تمیز بکنید و از تمام کف‌ها کارتون رو پاک بکنید. این هم میشه نتیجه کارمون تا این مرحله. بهتره بهش 5 دقیقه تایم بدین تا کامل خشک بشه و رطوبت نداشته باشه و بعد با یک لایه رزین و هاردنر دیگه روی کارتون رو تمدید میکنید و مثل سری قبل باید یک درپوش روی کارتون قرار بدید که گرد و خاک رو کارتون نشینه. حالا باید بریم سراغ پشت کارمون. وقتی که این لایه کامل خشک میشه، به خاطر اینکه پشت کار ممکنه چسبناک باشه، همونطور که میبینین رد انگشت من پشت کار مونده، بهتره که مجددا کارتون رو با یک لایه رزین و هاردنر دیگه تمدید بکنید. با این کار شما یه کار تمیز خواهید داشت و اگر که مشتری بهتون کار سفارش بده، متوجه میشه که شما زمان گذاشتین و تمیز کار کردین. پس حتما برای این سبک زیورآلات پشت کارتون رو هم تمیز بکنید و به خوبی با یه لایه رزین و هاردنر دیگه کاورش بکنید. و از قلموی سیلیکونی میتونین استفاده بکنین که رزین رو به گوشه های فریمتون هدایت بکنید و بعد از اون یک مقدار دیگه رزین و هاردنر اضافه بکنید تا کاملا یک دست بشه و دیگه لبه فریمتون بدون رزین نمونه. اینجور نباشه که رزین جمع بشه یه گوشه. و البته باید بگم که تراز بودن میزتونم خیلی خیلی مهمه. اگه این آموزش رو دوست داشتین خوشحال میشم که کانال منو سابسکرایب کنین، این ویدیو رو لایک کنین تا افراد دیگه ای هم که به این آموزش علاقه‌مندن بتونن از این محتوا استفاده کنن. لطفاً برام کامنت بذارین و بگین که دوست دارین محتوای بعدی که براتون ضبط میکنم چی باشه. بریم سراغ نکات مهمی که در خصوص انجام دادن این کار باید بدونین. نکته اولی که وجود داره این هستش که برای ساخت زیورآلات طرح دریا که داخلش داره از شن طبیعی استفاده میشه، ممکنه که شنها یک مقدار حرکت بکنن و به سمت مرکز کار بیان. همونطور که تو آموزش دیدیم توی یه قسمتای من داشتم با استفاده از قلم سیلیکونی این شنها رو دوباره هدایت میکردم به سمت قسمتی که از ابتدا شروع کردم به شن ریزی. و شما باید در نظر داشته باشید اگر مدیریت این بخش براتون سخته یا بعضی از شنها خیلی سبک هستن، هی مدام میان روی رزین قرار میگیرن. اگر همچین کاری براتون سخته و میخواین حداقل میزان ریسک داشته باشید، من پیشنهاد میکنم که این مقدار شن رو ابتدا با یکم رزین و هاردنر ترکیب بکنید و بعد با قاشق یک بار مصرف منتقل بکنید تو رکاب برنجیتون. نکته دومی که وجود داره اینه که حتما از رنگای جوهری ترانسپرنت با کیفیت استفاده بکنید. بعضی از رنگای جوهری در مجاورت نور خورشید بعد از شاید بگم 7-8 ساعت کاملا رنگ پریده میشه و انگار نه انگار که شما اصلا رنگ آبی رو برای دریاتون استفاده کردید. یه سبز خیلی بدرنگی میشه. پس حتما کیفیت مورد نظر رو برای رنگ جوهریتون در نظر داشته باشید. نکته مهم بعدی استفاده از کف مایع ظرفشویی هستش برای مرحله که روی رزین یووی اجراش میکنیم. من تا الان با چند تا مایع ظرفشویی این کارو کردم، برندهای مختلف، مشکلی نبوده توی اجرای کار. اما بچه‌ها برام کامنت گذاشتن و گفتن که خانم ماریان نژاد توی یه سری از کارامون که ما از مایع ظرفشویی رنگی استفاده کردیم، اون رنگ یک مقدار به کارمون منتقل شده و کارمون یه حالت سبز بدرنگش کرده، که من پیشنهاد میدم از مایع ظرفشویی بیرنگ برای انجام این تکنیک استفاده کنیم. نکته مهم بعدی هم استفاده از رنگ خمیریه که نباید خیلی مقدارش زیاد باشه. اگه خیلی مقدارش زیاد باشه رنگ سفید ته‌نشین میشه و وقتی که کفو داریم روی تکنیکمون اجرا میکنیم و کفو روی رزین یووی و رنگ خمیری قرار میدیم، چون بیس کار کاملا سفید شده، اون بخش‌های دایره‌ای شکل و حفره حفره روی کارتون به وجود نمیاد.
اما یه خبر خوش، اگر این مرحله از کارتون رو خراب کردین یا به هر دلیلی اشتباه انجام شد یا اون موج‌هایی که دوست داشتید، اون کفی که دوست داشتید توی کار به وجود نیومد، میتونید با استفاده از گوشه ناخنتون اون رزین یووی رو جدا بکنین، چون تازه روی رزین معمولی اپوکسی بسته خیلی راحت جدا میشه. تمیزش بکنید و میتونید دوباره این مرحله رو اجرا کنید. ممنونم که تا پایان این ویدیو همراه من بودین. توی کامنت ها برام بنویسید که آموزش بعدی چی باشه، چون من آموزش ها رو بر اساس درخواست ها و تقاضای شما میسازم. تا ویدیوی دیگه، بدرود.